أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گذشته سخن از رسیدن خاموشانه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نزدیکی مکه همراه با لشکر و برپایی اردوگاه بود. ایشان دستور دادند که در 10,000 نقطه آتش افروخته شود. هنگامی که ابوسفیان و همراهانش این منظره را دیدند بسیار هراسان شدند. بخشی از این جزئیات پیشتر بیان شد. اکنون جزئیات بیشتری در این زمینه بیان می کنم. حضرت مصلح موعود این واقعه را در جایی چنین شرح می دهند که چون عباس دوست قدیمی ابوسفیان بود اصرار کرد که ابوسفیان با او سوار شود و به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حاضر گردد. پس دست او را گرفت و با خود بر شتر نشاند و شتر را به حرکت درآورد. به مجلس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسیدند. حضرت عباس بیم داشت که حضرت عمر که برای نگهبانی با او بود مبادا ابوسفیان را بکشد. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیشتر فرموده بودند که اگر ابوسفیان را از میان شما کسی یافت او را نکشد. این همه منظره در دل ابوسفیان تحولی عظیم پدید آورده بود. ابوسفیان دید که چند سال پیش ما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را تنها با یک همراه از مکه بیرون راندیم، اما اکنون پس از 7 سال ایشان با 10,000 قدیس به طور مشروع و بدون ظلم و تعدی به مکه حمله ور شدند و مردم مکه توان مقابله با ایشان را ندارند. پس ابوسفیان تا رسیدن به مجلس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم به سبب این افکار و هم به سبب ترس و وحشت مبهوت شده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چون این حالت را در او دیدند به حضرت عباس فرمودند که ابوسفیان را با خود ببر و شب را نزد خود نگه دار و صبح او را نزد من بیاور. پس شب ابوسفیان نزد حضرت عباس ماند. صبح که او را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آوردند وقت نماز فجر بود. مردم مکه صبح برای نماز بر نمیخواستند. ابوسفیان دید که مسلمانان با کوزه های پر از آب رفت و آمد می کنند و برخی وضو می گیرند و برخی صف می بندند. ابوسفیان پنداشت که شاید عذابی نو برای او مقرر شده است. پس با اضطراب از حضرت عباس پرسید این مردم صبح زود چه می کنند؟ حضرت عباس گفت نگران نباش، اینان مشغول نماز هستند. سپس ابوسفیان دید که هزاران مسلمان پشت سر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایستاده اند و هرگاه ایشان رکوع می کنند همه رکوع می کنند و هرگاه سجده می کنند همه سجده می کنند. حضرت عباس که به سبب نگهبانی در نماز شرکت نکرده بود ابوسفیان از او پرسید اکنون چه می کنند؟ می بینم هرچه محمد رسول خدا صلی الله علیه و سلم می کند اینان نیز همان می کنند. عباس گفت تو در چه افکاری هستی؟ این نماز است که ادا می شود. اما اگر محمد رسول خدا صلی الله علیه و سلم به آنان فرمان دهند که خوردن و نوشیدن را ترک کنند آنان آن را نیز ترک خواهند کرد. ابوسفیان گفت من دربار کسری و قیصر را نیز دیدم، اما ندیدم که ملت‌های آنان تا این حد
فدایی پادشاهان خود باشند که جماعت محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فدایی اوست. سپس عباس گفت ممکن نیست که امروز از محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم درخواست نکنی که با قوم خود به عفو رفتار کند. پس از پایان نماز عباس ابو سفیان را نزد محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برد. ایشان فرمودند ای ابو سفیان، آیا هنوز وقت آن نرسیده که حقیقت بر تو روشن شود که جز خداوند متعال معبودی نیست؟ ابو سفیان گفت پدر و مادرم فدای تو باد، تو بسیار بردبار، شریف و صله رحم کننده ای. اکنون دریافتم که اگر جز خدا معبودی بود اندکی به ما یاری میرساند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای ابو سفیان، آیا هنوز وقت آن نرسیده که بدانی من فرستاده خدا هستم؟ ابو سفیان باز گفت پدر و مادرم فدای تو باد، در این باره هنوز در دلم تردیدهایی هست. با وجود تردید ابو سفیان، دو همراهش که با او برای کسب خبر از لشکر مسلمانان از مکه بیرون آمده بودند و یکی از آنان حکیم بن حزام بود، مسلمان شدند. پس از آن ابو سفیان نیز اسلام آورد، اما دلش گویا پس از فتح مکه کاملا گشوده شد. پس از ایمان آوردن حکیم بن حزام گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، آیا این لشکر را برای هلاک کردن قوم خود آورده اید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اینان ظلم کردند، گناه کردند و پیمان حدیبیه را شکستند و جنگی ظالمانه علیه خزاعه کردند در مکانی مقدس که خداوند آن را امن قرار داده بود. حکیم گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، درست است که قوم شما چنین کردند، اما بهتر بود به جای حمله به مکه به قوم هوازن حمله می کردید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آن قوم نیز ظالمند، اما امید دارم که خداوند فتح مکه، غلبه اسلام و شکست هوازن را به دست من تحقق بخشد. سپس ابو سفیان گفت اگر مردم مکه شمشیر نکشند آیا در امان خواهند بود؟ فرمودند آری، هر کس در خانه خود را ببندد در امان است. حضرت عباس گفت یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، ابو سفیان مردی فخر فروش است، یعنی خواهان حفظ عزت خیش است. فرمودند بسیار خوب، هر کس به خانه ابو سفیان پناه برد در امان است. هر کس به مسجد کعبه پناه برد در امان است. هر کس سلاح خود را بیفکند در امان است. هر کس در خانه خود بماند در امان است. هر کس به خانه حکیم بن حزام پناه برد در امان است. تمام این جزئیات را در دیباچه تفسیر القرآن ذکر فرمودند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در این باره فرمودند که در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابو سفیان مردی بسیار ضعیف دل و کم فراست بود. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مکه را فتح کردند به او فرمودند آیا هنوز نمیفهمی؟ آیا هنوز در نیافته ای که این کار دست بشر نیست؟ او در پاسخ گفت اکنون دریافتم که خدای تو راستین است. اگر این بت‌ها چیزی بودند اکنون به ما یاری میرساندند. سپس وقتی از او پرسیده شد آیا به نبوت من ایمان می آوری؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از او پرسیدند و او تردید نشان داد و تنها به توحید پی برد و به نبوت نرسید. برخی سرشت ها چنینند که فراست کمی دارند. همان دلیلی که برای توحید بود برای نبوت نیز بود، اما ابو سفیان میان آن دو فرق میگذاشت. او توحید و نبوت را جدا کرد. پس میفرمایند همه انسان ها یکسان نیستند. برخی مانند صدیق اکبر رضی الله عنه هستند، برخی متوسط و برخی در پایین ترین مرتبه اند. ابن اکوع روایت می کند که وقتی ابو سفیان و حکیم بن حزام باز می گشتند، حضرت عباس به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد یا رسول الله، درباره اسلام ابو سفیان بیم دارم. حضرت عباس گفت او را بازگردانید تا اسلام را بفهمد و لشکرهای خدا را با شما
ببیند. ابن ابی شیبه روایت می کند که وقتی ابو سفیان قصد بازگشت داشت، حضرت ابوبکر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد: یا رسول الله، اگر درباره ابو سفیان فرمان دهید او را در راه باز داریم. ابن اسحاق بیان می کند که وقتی ابو سفیان باز می گشت، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عباس فرمودند: ابو سفیان را در تنگه دره باز دار. پس حضرت عباس رفت و او را باز داشت. ابو سفیان گفت: ای بنی هاشم، آیا فریب می دهید؟ حضرت عباس گفت: اهل نبوت فریب نمی دهند. در روایت دیگر آمده است که گفتند: ما هرگز فریب نمی دهیم، اما تا صبح صبر کن تا لشکر خدا را ببینی و آنچه خدا برای مشرکان آماده کرده است. پس حضرت عباس ابو سفیان را در آن تنگه نگه داشت تا صبح شد. قبایل مختلف یکی پس از دیگری از برابر ابو سفیان گذشتند. هرگاه دسته‌ای می‌گذشت می‌پرسید: ای عباس، اینان کیستند؟ گفت: اینان غفارند، از قبیله غفار. گفت: مرا با غفار چه کار؟ سپس جهینه گذشتند. باز همان را گفت. سپس سعد بن حزیم گذشت. باز همان را گفت که مرا با اینان چه کار؟ سپس سلیم گذشتند. باز همان را گفت تا آنکه دسته ای آمد که مانند آن را ندیده بود. پرسید: اینان کیستند؟ حضرت عباس گفت: اینان انصارند و سردارشان حضرت سعد بن عباده است که پرچم نزد اوست. حضرت سعد بن عباده با شور گفت: ای ابو سفیان، امروز روز جنگ است. امروز حرمت کعبه باقی نخواهد ماند. ابو سفیان چون این را شنید گفت: عباس، چه روز شومی خواهد بود اگر فرصت مقابله می داشتیم. می گویند اگر می جنگیدیم خوب بود، اما اکنون حتی نمی توانیم بجنگیم. سپس دسته ای آمد که از همه کوچکتر بود و در آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و یارانشان بودند و پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد حضرت زبیر ابن عوام بود. در روایت دیگر چنین آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کنار ابو سفیان گذشتند، او گفت: یا رسول الله، آیا فرمان قتل عام قوم خود را داده اید؟ آیا نمی‌دانید سعد بن عباده چه میگوید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند: چه گفته است؟ ابو سفیان گفت: او چنین و چنان میگوید. تو را به خداوند متعال سوگند میدهم درباره قوم خود تو از همه پاکیزه تر، صله رحم کننده تر و مهربانتر هستی. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: سعد اشتباه گفت. امروز روز رحمت است. امروز خداوند متعال به کعبه عظمت خواهد بخشید و به قریش عزت حقیقی عطا خواهد کرد. ابن اسحاق نوشته است که سخن سعد را یکی از مهاجرین شنید. ابن هشام این واقعه را چنین نقل کرده است که حضرت عمر بود که شنید. او گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، ما در امان نیستیم. شاید حضرت سعد به قریش حمله کند. در روایت دیگر آمده است که حضرت عبدالرحمن بن عوف و حضرت عثمان این سخن را گفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیامی به سعد فرستادند و پرچم را از او گرفتند و به پسرش قیس دادند. حضرت مصلح موعود نیز این جزئیات را از کتب تاریخ نقل فرمودند. ایشان می‌فرمایند: هنگامی که لشکر از برابر ابو سفیان می‌گذشت، فرمانده انصار سعد بن عباده ابو سفیان را دید و گفت: امروز خداوند متعال ورود ما به مکه را با زور شمشیر حلال کرده است. امروز قوم قریش خار خواهد شد. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کنار ابو سفیان گذشتند، او با صدای بلند گفت: یا رسول الله، آیا اجازه قتل قوم خود را داده اید؟ همین الان سردار انصار سعد و یارانش چنین و چنان می گفتند. با صدای بلند گفتند: امروز جنگ خواهد شد و حرمت مکه ما را از جنگ باز نخواهد داشت و قریش را خار خواهیم کرد. یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، تو نیکوترین و مهربانترین
وسیله رحم کننده ترین انسان در جهان هستی. آیا امروز ظلم‌های قوم خود را فراموش نخواهی کرد؟ با شنیدن این شکایت و التماس ابو سفیان، مهاجرینی که در کوچه های مکه کتک خورده و از خانه و اموال خود رانده شده بودند نیز دلشان به رحم آمد و نسبت به مردم مکه احساس ترحم کردند و گفتند: یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، انصار به سبب شنیدن ظلم‌های مکه نمیدانیم امروز با قریش چه خواهند کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: ابو سفیان، سعد اشتباه گفت. امروز روز رحمت است. امروز خداوند متعال به قریش و خانه کعبه عزت خواهد بخشید. سپس شخصی را نزد سعد فرستادند و فرمودند: پرچم را به پسرت قیس بده تا او فرمانده لشکر انصار باشد. بدین گونه دل مردم مکه را به دست آوردند و دل انصار را نیز از آسیب محفوظ داشتند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قیس اعتماد کامل داشتند، زیرا قیس جوانی بسیار شریف طبع بود، چنان شریف که در تاریخ آمده است نزدیک وفاتش وقتی برخی برای عیادت آمدند و برخی نیامدند از دوستانش پرسید: چرا برخی که مرا میشناسند نیامدند؟ دوستانش گفتند: تو مردی بسیار بخشنده‌ای و در هنگام سختی به هر کس قرض میدهی. بسیاری از مردم شهر به تو بدهکارند و نیامدند مبادا تو نیاز داشته باشی و از آنان پول بخواهی. گفت: ای وای، دوستانم بی جهت به زحمت افتاده اند. از طرف من در سراسر شهر اعلام کنید که هر کس به قیس بدهکار است بدهیش بخشیده شده. پس آنقدر مردم برای عیادت آمدند که پله های خانه اش شکست. ابن ابی شیبه روایت کرده است که حضرت عباس گفت: یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، اگر اجازه دهید نزد اهل مکه بروم و آنان را دعوت کنم و شما به آنان امان دهید. پس بر قاطر سفید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به نام شعبا سوار شد و به سوی مکه رفت. وارد مکه شد و گفت: ای اهل مکه، اسلام بیاورید تا نجات یابید. لشکری به سوی شما آمده است که توان مقابله با آن را ندارید. حضرت مصلح موعود بیان می‌فرمایند: وقتی لشکر گذشت، عباس به ابو سفیان گفت: همان گونه که بیان شد لشکر از برابرش می‌گذشت. به ابو سفیان گفت: اکنون سوار شو و به مکه برو و به مردم خبر بده که محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آمده اند و به این صورت به مردم مکه امان دادند. ابو سفیان در دل خوشحال بود که راه نجات مردم مکه را یافته است. همسرش هند که از آغاز اسلام مردم را به بغض و کینه نسبت به مسلمانان تعلیم میداد و با وجود کافر بودن زنی شجاع بود، پیش آمد و ریش شوهرش را گرفت و به مردم مکه فریاد زد: بیایید و این پیر احمق را بکشید که به جای آنکه شما را نصیحت کند که بروید و برای جان و عزت شهر خود بجنگید و کشته شوید، او در میان شما اعلام امان می کند. ابو سفیان با دیدن این رفتار گفت: ای نادان، اکنون وقت این سخنان نیست. برو و در خانه‌ات پناه شو. من لشکری را دیدم که هیچ کس در سراسر عرب توان مقابله با آن را ندارد. واقعه ورود لشکر اسلامی به مکه چنین آمده است. در بخاری از عروه روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت زبیر دستور دادند که از بخش بالایی مکه از غزا وارد شوند و پرچم خود را در حجون نصب کنند و تا آمدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنجا را ترک نکنند. حجون کوهی است به سوی وادی محسب که 1.5 مایل از بیت الله فاصله دارد. حضرت خالد ابن ولید فرمانده جناح راست لشکر بود و قبایل اسلم، سلیم، غفار، مزینه و جهینه در دست او بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او دستور دادند که از بخش پایین مکه از لیت وارد شود و پرچم را نزد خانه‌های نزدیک نصب کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابو عبید بن جراح را فرمانده پیاده نظام قرار دادند.
پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به فرماندهان خود دستور داده بودند که از جنگ خودداری کنند و فقط با کسانی که با آنان بجنگند. ابن اسحاق نوشته است که صفوان، اکرمه و سهیل مردم را برای جنگ با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرا خواندند. آنان مردم را در خندمه گرد آوردند که کوهی مشهور در راه منی در مکه است. قریش، بنو بکر و هزیل نزد آنان جمع شدند و سلاح پوشیدند و به خدا سوگند خوردند که محمد صلی الله علیه و آله و سلم هرگز با زور وارد مکه نخواهد شد. مردی از بنو دیل یعنی بنو بکر به نام جماش ابن قیس وقتی از آمدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنید، سلاح خود را آماده کرد. همسرش پرسید: این آمادگی برای چیست؟ گفت: برای محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش. زن گفت: به خدا امروز هیچ چیز در برابر محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش تاب نمی آورد. زنی عاقل بود. جماش ابن قیس با تکبر و تمسخر گفت: امید دارم یکی از آنان را به خدمت تو بیاورم، یعنی مسلمانی را اسیر کنم تا غلام تو باشد. زن گفت: وای بر تو، چنین مکن، با محمد صلی الله علیه و آله و سلم نجنگ، به خدا رأی تو درست نیست. کاش محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش را دیده بودی. جماش گفت: به زودی خواهی دید. سپس با صفوان، اکرمه و سهیل به خندمه رفت. وقتی خالد ابن ولید طبق دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از آنجا وارد شد، گروهی را دید که مانع ورودش شدند و سلاح کشیدند و تیراندازی کردند. گفتند: با زور نمی توانید وارد شوید. حضرت خالد یارانش را فراخواند و با مشرکان جنگ شد. 20 نفر از بنو بکر و 3 یا 4 نفر از هزیل کشته شدند. به روایت ابن اسحاق 12 یا 13 نفر از مشرکان کشته شدند. آنان به شدت شکست خوردند و پراکنده شدند. گروهی به کوهها گریختند. جماش ابن قیس که با افتخار به همسرش پاسخ داده بود، گریخت و به خانه رسید و به همسرش گفت: در را ببند. زن پرسید: پس آن ادعاهایت چه شد؟ گفتی غلام می آوری. او با لحنی عذرخواهانه پاسخ داد و اشعاری خواند که مضمونش این بود: اگر خودت جنگ خندمه را دیدی، وقتی صفوان و اکرمه نیز گریختند، همه با شمشیر روبرو شدند. شمشیرها بر هر مچ و جمجمه فرود می آمد و جز صدای هیاهو چیزی شنیده نمی شد. پشت سر ما فریادها و خشم جوشان آنان شنیده می شد و از حتی یک کلمه ملامت بر زبان نیاورد. در بخاری آمده است که از سواران حضرت خالد 2 نفر کشته شدند: حضرت جبیش بن عشر و حضرت غرس بن جابر فهری. درباره اعلام امان برای مردم مکه آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ابو سفیان و حکیم ابن حزام امان دادند و فرمودند: به مکه بروید و اعلام کنید که هر کس سلاح بیفکند در امان است، هر کس در خانه خود بماند در امان است، هر کس به حیات خانه خود پناه برد در امان است، هر کس به خانه ابو سفیان پناه برد در امان است، هر کس به خانه حکیم ابن حزام پناه برد در امان است. اکنون که مردم مکه امان میافتند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یاران جاننثار و وفادار خود را فراموش نکردند. بی تردید ایشان ظلم و ستمهایی را که چند سال پیش در کوچه های مکه بر ایشان رفته بود به یاد می آوردند. همان بلال که با تناب بسته می شد و در کوچه های سنگلاخ مکه کشیده می شد، امروز در لشکر فاتح حضور داشت. در دل و ذهن او نیز همه صحنه‌های ظلم و ستم تازه شده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم انتقام گرفتن از این ستم را نیز لازم دانست و چه انتقام زیبایی گرفتند.
حضرت مسیح موعود در این باره بیان فرمودند که سپس درباره ابی رویحه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم او را برادر بلال حبشی قرار داده بودند فرمودند اکنون پرچم خود را به ابی رویحه می دهیم و هر کس زیر پرچم ابی رویحه بایستد به او آسیبی نخواهیم رساند. و به بلال فرمودند همراه با این اعلام کن که هر کس زیر پرچم ابی رویحه بیاید در امان است. چه حکمت لطیفی در این فرمان بود. مردم مکه بلال را با طناب به پاهایش می بستند و در کوچه ها می کشیدند. کوچه ها و میدان های مکه برای بلال جای امن نبود بلکه جای عذاب و تحقیر و تمسخر بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اندیشیدند که امروز دل بلال بارها به سوی انتقام متمایل می شود و انتقام گرفتن از این یار وفادار نیز لازم است. اما باید انتقام ما مطابق شأن اسلام باشد. پس انتقام بلال را چنین نگرفتند که با شمشیر گردن دشمنانش را بزنند بلکه پرچم بزرگی به دست برادرش دادند و بلال را مأمور کردند که اعلام کند هر کس زیر پرچم برادرم بیاید در امان است. چه انتقام با شکوه و زیبایی بود وقتی بلال با صدای بلند اعلام می کرد ای مردم مکه بیایید زیر پرچم برادرم بایستید تا در امان باشید. دلش خود به خود از احساس انتقام خالی می شد و در میافت که انتقامی که محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای من مقرر کرده از هر انتقام دیگری با شکوهتر و زیباتر است. در جای دیگر این واقعه را چنین بیان فرمودند که در این واقعه بزرگترین نکته پرچم بلال است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچم بلال را برپا می کنند و می فرمایند هر کس زیر پرچم بلال بایستد یعنی پرچم برادرش به او پناه داده می شود، در حالی که سردار محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بودند. اما پرچم ایشان برپا نشد. پس از ایشان ابوبکر رضی الله عنه بود که قربانی می کرد. اما پرچم ابوبکر رضی الله عنه نیز برپا نشد. پس از او عمر رئیس مسلمانان بود. اما پرچم حضرت عمر رضی الله عنه نیز برپا نشد. پس از او حضرت عثمان مقبول و داماد پیامبر بود. اما پرچم حضرت عثمان رضی الله عنه نیز برپا نشد. پس از او حضرت علی بود که هم برادر و هم داماد پیامبر بود. اما پرچم حضرت علی رضی الله عنه نیز برپا نشد. سپس حضرت عبدالرحمن بن عوف بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درباره‌اش فرمودند تا زمانی که تو زنده ای در میان مسلمانان اختلاف نخواهد بود. اما پرچم حضرت عبدالرحمن نیز برپا نشد. سپس عباس عموی پیامبر بود که گاهی گستاخی میکرد و پیامبر خشمگین نمی شدند. اما پرچم حضرت عباس نیز برپا نشد. سپس همه رؤسا و بزرگان حاضر بودند. خالد بن ولید که پسر یک سردار و خود نامدار بود حاضر بود. عمرو بن عاص پسر یک سردار بود و دیگر پسران بزرگان نیز بودند. اما هیچ یک از آنان پرچم نداشتند. پرچم برای حضرت بلال برپا شد. چرا؟ علتش چه بود؟ علت این بود که هنگام حمله به خانه کعبه حضرت ابوبکر میدید که کسانی که کشته خواهند شد برادرانش هستند و خود نیز گفته بود یا رسول الله آیا برادرانت را خواهی کشت؟ او ظلمها را فراموش کرده بود و میدانست که اینان برادرانش هستند. حضرت عمر نیز میگفت یا رسول الله این کافران را بکش. اما وقتی پیامبر به عفو آمدند در دل میگفت خوب شد برادرانم بخشیده شدند. حضرت عثمان و علی نیز میگفتند برادرانم بخشیده شدند هرچند با ما سختی کردند. خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز هنگام عفو آنان میدانستند که در میانشان عمو، برادر، داماد و خویشانشان هستند و اگر آنان را ببخشید
خوب است که خیشانش نجات یافتند. فقط یک نفر بود که در مکه هیچ خویشاوندی نداشت، هیچ قدرتی نداشت، هیچ یاری نداشت و در بی کسی بر او ظلمی شد که نه بر ابوبکر، نه بر علی، نه بر عثمان، نه بر عمر و حتی بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نشد. بلال را بر ریگ داغ و سوزان برهنه می‌خواباندند. شما ببینید حتی راه رفتن با پای برهنه در ماه‌های مه و ژوئن دشوار است. در اینجا که هوا چندان گرم نیست، اما در کشورهای گرم حتی با پاهای برهنه نمیتوان راه رفت، ولی حضرت بلال را برهنه بر ریگ داغ میخواباندند. سپس جوانان با کفش‌های میخدار بر سینه‌اش میرقصیدند و میگفتند بگو جز خدا معبودانی هستند، بگو محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دروغگوست. و بلال با زبان حبشی خود وقتی او را میزدند میگفت اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله. او پاسخ میداد هر چقدر بر من ظلم کنید، من که دیدم خدا یکی است، چگونه دو بگویم؟ و چون میدانم محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرستاده راستین خداست، چگونه او را دروغگو بخوانم؟ پس بیشتر او را میزدند. ماها در گرمای تابستان با او چنین میکردند. در زمستان نیز طناب به پاهایش میبستند و در کوچه های سنگلاخ مکه میکشیدند. پوستش زخمی میشد. او را میکشیدند و میگفتند بگو محمد صلی الله علیه و آله و سلم دروغگوست، بگو جز خدا معبودانی هستند. او میگفت اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله. اکنون که لشکر اسلامی با 10,000 نفر برای ورود آمده بود، در دل بلال خطور میکرد که امروز انتقام آن کفش‌ها را خواهم گرفت، امروز پاداش آن ضربات را خواهم یافت. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند هر کس به خانه ابو سفیان پناه برد بخشیده شد، هر کس به خانه کعبه پناه برد بخشیده شد، هر کس سلاح بیفکند بخشیده شد، هر کس در خانه اش را ببندد بخشیده شد، در دل بلال خطور می کرد که همه برادران خود را می بخشند و کار خوبی می کنند، اما انتقام من باقی ماند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دیدند که امروز فقط یک نفر است که از عفو من آزرده می شود و او بلال است، زیرا کسانی را که می بخشم برادران او نیستند و رنجی که به او رسیده به هیچ کس دیگر نرسیده است. فرمودند من انتقام او را خواهم گرفت و چنان خواهم کرد که شأن نبوت من نیز محفوظ بماند و دل بلال نیز شاد شود. فرمودند پرچم بلال را برپا کنید و به سرداران مکه که با کفش بر سینه‌اش می‌رقصیدند که طناب به پاهایش می‌بستند و او را بر ریگ داغ می‌خواباندند بگویید اگر جان خود و خانواده‌تان را می‌خواهید زیر پرچم بلال بیایید. من معتقدم از آغاز آفرینش تا کنون، از زمانی که انسان قدرت یافته و آماده گرفتن انتقام خون خود از دیگری شده است، چنین انتقام عظیمی هیچ انسانی نگرفته است. وقتی پرچم بلال در برابر خانه کعبه برپا شد و سران عرب که او را با پاهایشان می فشردند و می گفتند آیا نمی گویی محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دروغگوست؟ وقتی آنان با شتاب و دست در دست همسر و فرزندانشان زیر پرچم بلال می آمدند تا جانشان را نجات دهند، دل و جان بلال چگونه فدای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می شد. او می گفت نمی دانستم آیا می توانم از این کافران انتقام بگیرم یا نه، اما اکنون انتقام گرفته شد که هر کس کفش بر سینه‌ام میزد سرش را زیر کفش من آورد. این انتقامی بود که از انتقام یوسف نیز با شکوه تر بود.
زیرا یوسف به خاطر پدرش برادرانش را بخشید و کسی که به خاطرش بخشید پدرش بود و کسانی را که بخشید برادرانش بودند. اما محمد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم عموها و برادران خود را به خاطر کفش‌های یک غلام بخشید. پس انتقام یوسف در برابر این چه ارزشی دارد؟ شخصی ضعیف که کودکی و جوانیش در بردگی سران قریش گذشت، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان دلجویی و عزتی به او دادند که همان گونه که بیان شد در تاریخ جهان بی‌نظیر است. این برای همیشه یادگار خواهد ماند. پس این است اسوه انتقام گیری سرور و مطاع ما محمد صلی الله علیه و آله و سلم است. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم انک حمید مجید. ابن هشام نوشته است که شعار مهاجرین در فتح مکه یا بنی عبدالرحمن بود، یعنی ای پسران عبدالرحمن. شعار خسرج یا بنی عبدالله بود، یعنی ای پسران عبدالله. و شعار اوس یا بنی عبیدالله بود، یعنی ای پسران عبیدالله. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به راه کوهستانی از آخر رسیدند که نام دیگرش غزا هست، و در روز فتح مکه از همین جا وارد مکه شدند، چون برق شمشیرها را دیدند فرمودند مگر شما را از جنگ منع نکرده بودم؟ گفتند با خالد روبرو شدیم و او نیز شمشیر کشید. نخست دشمن حمله کرد. فرمودند حکم خداوند متعال بهترین است، یعنی خداوند متعال میخواست نشان دهد که امروز با زور نمیتوان مانع ورود مسلمانان به مکه شد. این حکم قطعی خداوند متعال است که هیچ کس نمیتواند آن را تغییر دهد. این آغاز ورود به مکه بود که انشاءالله در آینده نیز بیان خواهد شد. اکنون میخواهم از یک خانم مرحوم یاد کنم و پس از نماز جنازه ایشان را میخوانم. ایشان خانم امینه شهناز همسر جناب انعام الله از لاهور هستند که چندی پیش در سن 57 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. احمدیه در خانواده ایشان به واسطه پدرشان مکرم محمد دین صاحب وارد شد که در سال 1934 در 15 سالگی به قادیان رفتند و به دست حضرت خلیفة المسیح الثانی بیعت کردند. خدا بیامرز به فضل خداوند متعال موسی بودند. از بازماندگان علاوه بر شوهر یک پسر و 4 دختر هستند. پسرشان آقای وجیه الله در سنگال مبلغ جماعت هستند و در آنجا توفیق خدمت دارند و به سبب حضور در میدان عمل نتوانستند در نماز و تدفین مادرشان شرکت کنند. پسرشان آقای وجیه الله مربی می نویسد مادرم بانویی بسیار نیک سیرت بود، به نماز و روزه پایبند و قرآن کریم را به طور منظم تلاوت می کرد. بر فرزندان نیز نظارت کامل داشت. به خلافت احمدیه بسیار محبت می ورزید. هرگاه از مشکلی یا خوشحالی آگاه می شد به من می گفت به خلیفه وقت نامه بنویس. مهمان نواز بود و بیش از توان خود به مهمانان خدمت می کرد. با همسایگان غیر احمدی نیز با محبت رفتار می کرد. با اینکه برخی همسایگان مخالفت می کردند
اما همیشه حق همسایه را ادا می کرد. شوهرشان جناب انعام الله می گوید بهترین زندگی را با من گذراند. در تمام خدمات جماعتی که توفیق یافتم مرا یاری کامل داد. اگر به سبب کار جماعتی تمام روز یا شب بیرون از خانه می ماندم هرگز شکایت نمی کرد. بسیار مهمان نواز بود. 1 ماه پیش از وفات برای حدود 22 مهمان نظام جماعت غذا پخت. تا حد امکان به فقرا کمک می کرد. از طرف مرحومان خود نیز اعانه ها می پرداخت. در تربیت فرزندان نیز بهترین تلاش را می کرد. مدت طولانی در جماعت محلی خود به عنوان سکرتری مال خدمت کرد و هنگام وفات نیز در همین خدمت بود. برادر بزرگشان میگوید خواهرم مهربان و با همه با شفقت بود. از کودکی نماز 5گانه می‌خواند. اهل تهجد و عاشق خلافت بود و به طور منظم قرآن کریم را تلاوت می‌کرد. به فرزندان و دیگر کودکان خانواده که به خانه اش می آمدند نماز و تلاوت را توصیه می کرد. با غیر جماعت نیز رابطه خوبی داشت. یک همسایه غیر احمدی می گوید 20 سال با من رابطه داشت و با من مانند خواهر رفتار می کرد. با فرزندانم مانند مادر رفتار می کرد. فرزندانم او را مادرجان می خواندند. در هر کار بهترین مشورت را به من می داد. شریفان غیر جماعت نیز چنین رابطه ای دارند و قدر می دانند. صدر لجنه رشناتاوان می گوید با وفات مرحومه یکی از مخلصترین و وفادارترین اعضای لجنه از جمع ما رفت. حدود 20 سال به عنوان سکرتری مال خدمت می کرد و با اخلاص فراوان کار می کرد. در فراخوان‌های جماعتی خود پیشگام بود. در هر شرایطی کسی را دست خالی نمی فرستاد. در تابستانها همان گونه که دیگر دختران و دخترانش نیز نوشتند هر هفته روز 5 شنبه روزه می گرفت. اگر برنامه‌ای در خانه‌اش برگزار می‌شد، با روی باز می‌پذیرفت و مهمان نوازی می‌کرد. خداوند متعال به ایشان مغفرت و رحمت فرماید. پسرش که مربی است و همان گونه که ذکر شد در میدان عمل است و نتوانست در نماز جنازه مادرش شرکت کند. خداوند متعال به او نیز صبر و حوصله عطا فرماید و همه فرزندانش را وارث دعاهای او قرار دهد. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر